ارز دیجیتال زیکش چیست؟ خالق زیکش چه کسی است؟ آینده ارز دیجیتال زیکش را چگونه پیش بینی می‌کنید؟ زیکش با نماد ZEC در 28 اکتبر سال 2016 به عنوان یکی از شاخه‌های بیت کوین کار خودش را آغاز کرد. خالق این ارز یک برنامه‌نویس آمریکایی با نام زوکو ویلکاس هست که به صورت متن باز منتشر شد. زیکش با توجه به اینکه ساختار فنی متفاوتی داره، تونسته از امنیت بهتری نسبت به بقیه ارزهای دیجیتال بهره ببره. به خاطر اینکه دیتاهای مرتبط با تراکنش‌ها روی بلاکچین غیر متمرکز منتقل میشه که اطلاعاتی مثل آدرس فرستنده، گیرنده و حتی مبلغ انتقال هم محرمانه میمونه. همچنین این ارز قابل ماین هست و شما میتونید مثل بیت کوین زیکش رو ماین کنید. دو راه معمول برای استخراج کردن زیکش هست که راه اول ماینینگ با استخر زیکش هست و دومین راه هم ماینینگ انفرادی هستش که ما توضیحات کاملترش رو توی بلاگ کیف پول من قرار دادیم. آدرس ها در بلاکچین زیکش به دو دسته تقسیم میشن. دسته اول آدرس های خصوصی هستند که اطلاعات در این نوع آدرس ها خصوصی باقی میمونند و این نوع آدرس ها توی دسته Z هستند. نوع دوم هم که آدرس های پابلیک عمومی هستند که اطلاعات مخفی نمیشن و آدرسشون رو با حرف T نشون میدن. به صورت کلی زیکش تونسته در زمینه حریم خصوصی دستاوردهای خوبی داشته باشه و از تیم سرمایه‌گذاران بزرگی بهره ببره. از ویژگی‌های مثبت ارز زیکش میشه به کم بودن مقدار کارمزد، امنیت بالا، نمایش اطلاعات پرداخت و معاملات چند امضایی اشاره کرد. با توجه به اینکه زیکش یکی از زیرشاخه‌های بیت کوین هست، انتظار میره این ارز آینده خیلی خوبی داشته باشه و سرمایه‌گذاری برای این ارز توصیه میشه. شما عزیزان میتونید به سادگی و با سریع‌ترین روش ممکن بیش از 1500 ارز دیجیتال از جمله زیکش رو با کمترین کارمزد از صرافی کیف پول من خریداری و در کیف پول خودتون نگهداری کنید.